چطوری از این باکس های شیشه‌ای بسازیم؟ اول از قسمت شیپ مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم. بعد از افکت اومینوگلس رو انتخاب میکنیم. میای پایین از سربرگ لایت سورس شاینش رو میکنیم 5 و گزینه پایینیش رو 50 و بعد دوباره از قسمت افکت اسموس ببل رو انتخاب میکنی. گزینه اول رو میکنه 6 و گزینه سوم رو یکی فریم اول میدی، یکی فریم آخر، کی فریم آخر رو میذاره 360. حالا از این لایه یه داپلیکیت میگیری، همون لایه پایینی میای قسمت افکتاش رو پاک میکنی. همون لایه پایین افکت کپی بک‌گراند رو اضافه میکنی و دوباره افکت گاشن بلر رو انتخاب میکنی و اون بلری که مد نظرت هست تنظیم میکنی. تبریک میگم، شما باکس شیشه ایت رو ساختی.